شبم فدای تو دیده های گریانت. روز دیگر هوشیدر راه خراسان پیش گرفت. از سخنان اهل کاروان دریافتم که هوشیدر راهی خراسان است تا به خواست مأمون خلیفه عباسی ولی عهدی او را بپذیرد. راهی که پیش از این لشکر اسلام پیموده و آیین اسلام را به آن دیار رسانده بود. در نیمه های روز به صحرای دهشیر رسیدیم. مهریان به سوی خورشید دست به نیایش برداشته بودند. ای مهر، ای خورشید، ای فرمان روای آسمان و زمین، بر ما رحم کن و چاه خشکیده دهشیر را بارور کن. چون هوشیدر دعای آنان را شنید، دستها سوی آسمان گرفت و گفت: پروردگارا، ببخشای مردمانی که عهد تو را فراموش کرده و به غیر تو مشغول گشتند. و گفت: الهی تا از مهر تو اثر آمد، همه مهرها به سر آمد. از یمن آن دعای خیر چاه دهشیر از آب سرریز شد. مردم به واسطه این لطف او را سیمرغ قاف نام نهادند. بامدادان به خراشه رسیدی. آن بزرگوار به مسجدی که پیش از این آتشکده‌ای کهن بود وارد شده و به نماز و نیایش ایستاد. آی مرا بود گلشن اینجا پر از گل، وای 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 آی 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 مرا بود گلشن اینجا پر از گل، پر از سرو و پر از نسرین و سنبل، وای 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 ای سرور آسمان، اینک رهاننده شایسته‌ای بر من بنمای. آن درخت استوار که دور کننده غم هاست و میوه بیمرگی میبخشد. در روز دیگر بر یزد وارد شدی. در ایام کهن آن را ایساتیس می‌خواندند. با رونق آیین زردشت که دین من و نیاکانم بود، بعدها ایساتیس را یزد به معنای یزدان پرستی خواندند. اما با نفوذ اسلام یزد به دارالعباده شهره گشت و عارفان و حکیمان زمان در آن منزل گزیدند.
بزرگان خواستند تا هوشیدر را به سرای خیش مهمان کنند، اما او در صومعه‌ای کوچک که فورت می‌خواندند منزل گزید تا چون همیشه در خلوت به راز و نیاز با خدای خیش مشغول شود. من نیز به سرای مغان شدم تا آنچه از بزرگی و پاکی هوشیدر دیده بودم برای ایشان بازگویم. سرور مغان یزد گفت بهتر است از ظلم و جور زنگی داد به هوشیدر بری. چون به صومعه شدم تا داد خواهم، خادم آن بزرگوار مرا گفت امام ما ناله را در دل شما شنید و ظلم و جور را در سرزمین اسلام تاب نیاورد. به راستی او هوشیدر زمانه و فرزند پیامبران است. بلند بگو تو اگر شوق مرقدش داری به شاه قبه طلا حضرت رضا صلوات. بامدادان پیش از برآمدن خورشید به خواست آن بزرگوار کاروان راه خرانق را که در بازی خراسان بود پیش گرفت. خرانق را خرافروز که پادشاهی حکیم و خدا ترس بود بنا نهاد. شبی در خواب فرشته ای او را گفت ای خرافروز دژ خرانق را چنان استوار ساز تا محکم و پابرجا بماند، چرا که روزی مردی از تبار پیامبران بر آن وارد شده و در آن نماز گزارد. پس چون خرافروز از خواب برخاست فرمان داد خرانق را استوار گردانند و من نظارگر تعبیر خواب خرافروز هنگامی که هوشیدر در آن دژ به نماز ایستاد بودم. پس از خرانق جاده ها به خراسان می رود و آن بزرگوار مرا به واسطه کهنسالی از همراهی عفو نمود. اینک که به نوشتن این مقدار مشغولم عمرم از 70 گذشته است و دمی از زندگانیم بیش نمانده. میخواهم تا به دیر کوچک خیش بازگشته و در حقیقت مسلک او اندیشه کنم. من آذران فرزند گرشاسب فرزند فیروزان گواهی میدهم که او پاک ترین مردمان روزگار خیش بود.
ای مزدا کیست دوست و یاور تو؟ کیست در میان مردمان که تو را خشنود کند؟ به راستی چنین کسی برازنده بلند آوازگیست. من او را با سرودهای خویش می ستایم. ای سرور دانا، ای آگاه ترین، آن درخت را تو استوار داشتی، او شیدر را تو خجسته داشتی.